بسم الله الرحمن الرحیم. در قسمت برنامه وورد به ادامه درس های گذشته درس ما تا قسمت استایل البته رسیده بود. یعنی ما پاراگراف خلاص کردیم. درس امروز ما بالای استایل است. استایل قسمی که از نامش معلوم است ما میتونیم بر متن خود یک استایل مشخصی را یا ایجاد بکنیم یا یکی از قبل آمده است بالای متن خود ما بندازیم. در انواع مختلف استایل هاست میشه که شما بالای متن خود قرار بدیم. خب و کار دیگه که میکنه این است که شما اگر میخواین یک داکومنتی را بسازین که در داکومنت هر عنوانتانه یک استایل مشخصی را که شما از قبل جور کردین اونمو را برش عملی بکنین یا برش بندازین اون استایل. خب اول نیاز است که شما یک استایل خیر ایجاد کنین. چه قسم استایل ایجاد میکنیم؟ میم در بخش مور، یعنی مور استایل. وقتی که اینجا آمدین نوشته است create a style، create a style میزنین، یک نام برش انتخاب میکنین. مثلا نوشته میکنیم تست امتحانی است. بعدش مودیفای میگیم. در اینجا ما بعضی تنظیمات انجام میدیم. نوعیت استایل ما را انتخاب میکنیم. پاراگراف است، کاراکتر است، جدول است، لیست است یا پاراگراف و کاراکتر است. ما حالت پاراگراف قرارش میدم. اساسش هیدینگ است یا یک متن عادی و نرمال است. میگیم هیدینگ باشه، هیدینگ 1 2 3 بازیان رو من ان شاء الله تشریح میکنم. هیدینگ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 یا چی معنا میده. خب من فعلا هیدینگ 1 قرارش میدم، یعنی یک عنوان اساسی اول است. این انتخاب میکنیم و متنش هم به حالت تست، به حالتی که ما نوشته کردیم همون باشه ان شاء الله، مشکل نداره. و در اینجا که کام استایل یا نوعیت خط ما رو انتخاب میکنیم. میگیم الجریان باشه. اندازهش تعیین میکنیم 18 یا 20 در اندازه که خواستین. رنگش تغییر میدین. آل اسکریپت رو میزنیم که بر متن فارسی و انگلیسی به موالت باشه یا لاتین تنها لاتین. و از اینجا جهتش تغییر میدین و فاصله بین خطوط کمی زیاد میسازین. اینجا دیگه گزینه وجود داره که شما میشه زیاد استفاده کنین. خب من تغییرات آوردم. حالا میخوایم اوکی بکنیم که استایل ایجاد شه. به نام تست یک استایل ایجاد شد. حالا هر متنی را که شما انتخاب میکنین بالا همون استایل کلیک کنین به اون شکل عیارش میکنه. بسیار ساده، یعنی کوتاه‌ترین راهی که شما بتونین انواع و هر قدر عنوانی که داشته باشین همزمان انتخاب کرده برین و همون استایل برش عملی بکنین. سعی کنین با این فکر کنین اینی هم یک عنوان است، اینی قسمت هم میگم یک عنوان است. بعدش انتخابشون کردیم بالای تست میریم کلیک میکنیم به اون شکل جورش میکنه. یعنی بالای هر پاراگرافی کلیک میکنین مستقیم اون پاراگراف با اون استایل تنظیم میکنه. خب فکر کنم در هفته گذشته یک گزینه که اینجا مانده بوده که به نام لاین اند پاراگراف اسپیسینگ است. این فاصله بین خطوط و پاراگراف ها را بر ما ایجاد میکنه. فکر کنین که 2 پاراگراف یا 4 پاراگراف من اینجا انتخاب میکنم. در قسمت میم فاصله بین اونها را بر ما کم زیادتر میسازه. اینجا گزینه دیگه که وجود داره لاین اسپیس آپشن. باز اگر از اینجا فاصله خطوطی که بین دو خط ایجاد میکنه را مناسب نیافتین، باز توسط لاین اسپیسینگ آپشن میتونین به اختیار خود یک داره تعیین بکنین که به چه اندازه فاصله بین خطوط ما باشه. و گزینه بعدی که وجود داره remove space before paragraph، remove space after paragraph. before قبل از پاراگراف ما فاصله که میگه وجود داره او را پاک بگو و after remove space after paragraph و اگر بعد از پاراگراف ما می باشه او را هم حذف کنیم. سکن این حال من کلیک بکنم چی تفاوت ایجاد میکنه. به این شکل یا را با هم کلا نزدیک ساخت مطابق یک متن عادی. اما اگر بخواین که دوباره ایجاد شه باز add space before paragraph و add space after paragraph. باز با مولت اصلیش چی میکنه که قرار داشت بر ما تنظیمش میکنه. خب حالا خیر پس میم در بخش استایل. در بخش استایل دو گزینه دیگه هم وجود داره، کلیر فورمتینگ و اینجا یک گزینه یک داشتیم و به نام کلیر آل فورمتینگ عین کار انجام میده. خب و دستور آخری که اینجا وجود داره یک استایل را که شما اینجا انتخاب میکنین یا یک استایل جدیدی را که میخواین بالای متنتان ایجاد شه و اپلای استایل میزنین. استایل مورد نظرتان از اینجا پیدا میکنین، همون استایل بالای متنتان چی میکنه؟ عملی میکنه. فقط اینم کارش است. او کارش شما از اینجا میتونین که و یک استایل جدیدی که خودتان ایجاد میکنین هم او را میتونین که بالای متنتان عملی بکنین.
خب حالا موضوع هیدینگ هم میگیم. هیدینگ اساس کارش چی است؟ هیدینگ کاری که میکنه ایست که شما یک متنی که دارین، متنتانه قسم براتان آماده میکنه که بسیار در وقت کم شما یک عنوان بتانین پیدا بکنین. چه قسم؟ سعی کنین اگر ما هیدینگ داده باشیم، در بخش فایند اگر بریم بالای فایند کلیک بکنیم، یک گزینه به نام نیویگیشن باز میشه. در اینجا هیدینگ بزنین، عنوانایی که هیدینگ داشته باشه رو برای شما نشان میده. خدا میکنه که در 100 صفحه هم باشه کلش اینجا برای شما تنظیم میکنه. و کار دیگه که میکنه برای شما بسیار در وقت کم فهرست عناوین میتونه جور بکنه. سعی کنین ما در صفحه اول قرار میگیرم. ما از قبل هیدینگ ایجاد کردیم، در ریفرنس میرم، تیبل آف کانتنتس میزنیم، بر ما یک هیدینگ ایجاد میکنه یا کانتنتس فهرست عناوین جور میکنه. سعی کنین ویدیو یک عنوان است، تو میک دیگه عنوان است، یا در صفحه چندم قرار داره، در صفحه دوم. سعی کنین همه تو وجود داره. بله، ویدیو و تو میک. خب این چی کاربرد داره دیگه؟ در صورتی که با شما کنترل فشار بگیرین بالای اونمو عنوان کلیک کنین، مستقیما شما رو به ما آدرس میبره. این وظیفه و کاربرد هیدینگ است که بسیار پر کاربرد است و نه کار شما را بسیار ساده میسازه و در وقت کم شما میتونین بالای یک موضوع مشخص، عنوان مشخص که ایجاد کردین برین. و هیدینگ یک اساسا عنوان اساسی است یا عنوان اولی است، هیدینگ دو عنوان دومی و هیدینگ سه عنوان سومی. به این شکل زیر مجموعه شده میره، یکی زیر مجموعه عنوان قبلیش میشه. موضوع دیگه که در قسمت تب ایدیتینگ قرار داره فایند است. فایند وقتی که شما مستقیم بالای خود فایند کلیک کنین، یک پنجره یک سمت چپ باز میشه به نام نیویگیشن. در اینجا سرچ باکسش است، هیدینگ است، هیدینگ ها رو نشان میده، پیج صفحات رو نشان میده که در کدام صفحه است، چند صفحه داری، کدام صفحه رو انتخاب میکنین. اینجا شما شمارش وارد میکنین، همون صفحه رو براتون انتخاب میکنه. ریزالت یک کلمه مشخصی را که شما میخواین اینجا نوشته بکنین، براتون پیدا میکنن. مثلا ما ویدیو نوشته میکنم، بر ما ویدیو هر قسمت جایی که باشه کلا انتخاب میکنه. این شد وظیفه فایند و نیویگیشن. گزینه دیگه که وجود داره ادوانس فایند، حالت پیشرفته جستجوست، یا این که ما یک کلمه را بخوایم در وقت کم جستجو بکنیم، باز از اینجا میریم ادوانس فایند میزنیم، نامش نوشته میکنیم، فایند نکست میگیم، پیدا میکنه بر ما. و در بخش مور اگر بین آن حالت پیشرفته جستجو کردن یک کلمه است که اینی هر کدامش حالتا و کاربردهای خاص داره. و طور نمونه ما چند گزینه زیر کار میکنم، نمیشه که مکمل ما سر از جا بپیچیم. اگر مچکیس میزنین، مچکیس به این معنا اگر شما یک کلمه را اینجا نوشته میکنین باید اون کلمه مطابق به کلمه باشه که در این لیست است. اگر مطابق به اون را پیدا کرد خوب نکرد دیگه به این معنا که وجود نداره. طور مثال اینجا provides است، provides باید تو قسم نوشته کنی که در این میجه هست. اگر تو به یه حرف اولش در اینجا بزرگ نوشته کنی بازی provide بر تو پیدا نمیکنه، به خاطر که مچ نمیکنه حروفش. خب گزینه دیگهش که از find whole word only، باز اگری کلیک باشه اون به هر حالتی که تو نوشته میکنیم او را میتونه پیدا بکنه. use word card چیه؟ بسیار جالب است. use word card است که شما یک کلمه را میخواین پیدا بکنین اما مکمل کلمه را نوشته کردن نمیتونین، حرف اول و آخرش یاد دارین و خلاص. مثلا provides، ما میگم provides برای ما پیدا کو. provides حرف اولش هم میزنیم و حرف آخرش چی است؟ اس است. در وسط از یک گزینه که ما ایجاد میکنیم و گزینه شیفت همراه عدد 8 میزنین، این شکل ستاره که داره. بعدش فایند میکنین، اونم تو کلمه را برای شما پیدا میکنه. حتی ممکن است که بسته یک پاراگراف هم پیدا کنه. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره sound like English است. sound like English بعضی اوقات شما یک کلمه را میخواین سرچ بکنین اما کلمه را به صورت درست شما نمیفهمین که چه قسم، آیا کلمه را ما درست نوشته کردیم، صحیح غلط نوشته کردیم. باز کامپیوتر برای شما کمک میکنه اون را پیدا کنه. sound like English به این معنا که از نگاه تلفظ اون را میتونه پیدا کنه. ببینین اینجا ما سرچ داریم SEARCH، من یک چیز دیگه نوشتش میکنم SEARCH میزنیم سیرچ، بعدش ما sound like English انتخاب میکنیم فاین. ببینین در صورتی که جا ایس ولی ما ای فشار دادیمش باز هم رو بر ما پیدا کرده. اینی حالتایی است که
بر ما کمک میکنه که ما یک متن در وقت کم بتونیم پیدا بکنیم. یا اگر میگیم find all word forms English، آن حالتهای ضمایر شما یک ضمیر میفهمین با ضمیر دیگه شه خود کامپیوتر براتون پیدا میکنه. مثلا ضمایر فایلیز I he she you، اینیا رو برای ما میتونه اگر یک نوشته کنین دیگه خودش سرچ میکنه پیدا میکنه. خب انشاءالله که واضح شده باشه. گزینه دیگه که وجود داره گوتو از گوتو به این معنا که بره. کجا بره؟ شما صفحهش تعیین میکنین، سکشن، لاین، بوک مارک. مثلا ما در مورد سکشن کمکی گپ زده بودیم که اگر ما چند بخش در داکومنت خود داشته باشیم میگیم بخش دوم برو، بخش سوم برو، یا اینکه در لاین پنجم برو. گوتو میگیم مستقیم کرسر ما در لاین پنجم میره، یا در لاین 22 میگیم برو. گوتو رو میزنیم کرسر ما مستقیم در لاین 22 میره. یعنی اگر ما حساب کنیم اینی لاین 22 میشه از بالا که حساب کرده بیم. خب بوکمارک، کامنت، فوتنوت یا هر کدامش تشریحات داره از خود که در منیوهای مختلفی یا قرار داره. باز انشاءالله فرصت اگر بود و ما تشریح کرده میرم. خب از اینجا میگذریم. گزینه بعدی که وجود داره replace است. replace اساس کارش است که شما یک متن یا یک پاراگراف یا یک کلمه را به یک کلمه، یک پاراگراف یا خلاصه یک جمله دیگه تغییر بدین. replace میزنین. وقتی که replace زدین شما جستجو میکنین. میگه چی را میخوای تبدیل بکنی. سعی کنین. من میگم که یک کلمه از به نام to make، یعنی میره اول بر ما پیدا خب فعلا پیدا نتانست، اسپیس برش ایجاد کردیم تو میک یک جای، یعنی دیگه جای بر ما پیداش کرد. حالا میم در بخش replace with که چی تبدیلش کنه. میره تبدیل بکنه به پروان. replace هم حالا to make تبدیل کرد به پروان. انشاءالله که هم واضح شده باشه. گزینه بعدی ما در بخش select است. select all یا کنترل ای که ما میگیم مکمل داکومنت ما را انتخاب میکنه. هر چیزی که باشه، متن باشه، تصاویر باشه، اشکال باشه، کلش انتخاب میکنه. select object وظیفه‌ش است که شما بعضی از اوقات یگان تصاویر یا اشکال درج میکنین. این اشکال به حالت قرار میگیره که در عقب متن میره. باز شما نمیتونین که زودی که رو انتخاب بکنین. سعی کنین. من اینجا میام یک متن ایجاد میکنم. ببخشین یک شکل نه چندین شکل ایجاد میکنم. یعنی دو شکل ایجاد کردیم. یا هر دوش من انتقال میتونم در عقب متن. ایشه هم انتقال میتونم و ایشه. حالا ببینین اگر من بیام شکل انتخاب کنم نمیتونم. کلیک میکنم مستقیم متن انتخاب میکنم. پس به خاطر از اینکه ما بتونیم شکل انتخاب کنیم در بخش سلکت میریم، سلکت آبجکت میزنین. حالا میتونین شکل انتخاب کنین، هر جایی که خواستین تغییرش بدین و انتقالش بدین. خب این هم شد وظیفه سلکت آبجکت. گزینه دیگه که وجود داره select all text with similar formatting. این جالب است. اگر شما در داکومنتتان بعضی از قسمت‌های را دارین که یک استایل خاص داره، فکر کنین به این رنگ. من این انتخاب میکنم. چندین جایی که این استایل داره من میخوایم که اونها رو همزمان کلش انتخاب کنم. چرا من میخوایم این استایل مشخصه انتخاب کنم؟ من میگم اینمیا که هست به اینمی رنگ، اینمیا رو من خوش ندارم. این رنگا باید کلش یک رنگ دیگه تغییر کنه. حالا نمیشه که من یک انتخاب کنم باز رنگ مورد نظر بزنم. به خاطر یک قسمت از یار من انتخاب میکنیم یا کرسر موس بالا یک دوش میمونم بالا یک قسمت متن در بخش سلکت میریم. باز برش میگیم که select all text with similar formatting no data. یعنی میره میگیم که انتخاب کنیم تمام متنایی را که این فرمت داره. حالا انتخابشون میکنه. بعدش میریم ما رنگ مورد نظر خود پس دوباره بالا از او بندازیم. گزینه آخر ما به نام سلکشن پن است. سلکشن پن هم کارشی است که اشکال و تصاویر میتونه پنهان بکنه یا میتونه به نمایش بیاره. ببینین سلکشن پن توسط این گزینه یک ما میتونیم پنهان بکنیم یا نمایش بدیم. شو آل کلش نشان بده، هاید آل کلش پنهان کو به شکل. و گزینه آخر هم در منیوی هوم ادنس است که شما هفته قبلی هم سرازی فکر کنم در منیوی فایل کار کرده بودیم که وابسته به اینترنت است. بعضی از موضوعاتی که ما میخوایم
وارد برنامه ورد بسازیم باز از این گزینه استفاده میکنیم که من مثال از بیبلیون هم داده بودم. میشه محتویاتی که در او شما اگر نیاز داشته باشین سرچ میکنین و نمره وارد از این بسازین یا مکمل اون اپلیکیشن ارتباط میتین با این برنامه باز شما توسط می کار اجرا میکنین که ایره ما در بخش فایل فکر کنم گفته بودیم گیت اد اینس. وقتی که شما میرین در اینجا ارتباط به اینترنت داره باز شما از امو فروشگاه ها و بعضی از جایی که وجود داره میتونین یک موضوع را وارد برنامه ورد بسازین. انشالله که واضح بوده باشه. اگر کدام سوالی می باشه سوال مطرح بکنین با کمک هم حلش میکنیم. تشکر، بخیر باشین. وقت خوش، خدا نگهدار.